حکیم ابوالقاسم فردوسی به صفت یک انسان پاک نژاد و پاک گوهر و شخصیت نابغه و داستان سرای به همتا، سلطان شعر و ادب فارسی گویان جهان، واقعاً فلسفه و ادب ما را نیروی تازه بخشیده، شعر را به هر درد دوا و یاور و مددگار و جانبخش مردم گردانید. اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان. حکیم ابوالقاسم منصور بین حسن فردوسی طوسی شاعری بزرگ حماسه سرا بوده، یکی از شاعران مشهور جهان و ستاره درخشان آسمانی ادب فارسی تاجیکی می باشد که سال 934 در دهه باژ ناحیه تبران شهرستان طوس چشم به جهان هستی گشاده است. ابوالقاسم لقب و فردوسی تخلص شاعر می باشد. والدان او را منصور نام نهاده بودند. ایام کودکی و نورسی و کمالات شاعر به دوران حکمرانی سامانیان همراه بود. مادر شاعر از تبار شاهزادگان بود و پدر هم شخص خیرتمند و با فضیلت از دهقانان اصیلزاده طوس و صاحب باغ و زمین و مال و ملک. فردوسی از کودکی آموزش را به طور جدی شروع می نماید و معلم اولی او محض پدرش می باشد. پس آن مدت به مدرسه شهر طوس می رود. حکیم ابوالقاسم فردوسی ما مثلا اطلاعی نداریم که از حدود همون سرزمین خودش خصوصا در زمان جوانی و دوران دانش آموزی به جای رفته باشد. در همون طوس دهه باش ناحیه تابیران این کار را انجام می‌دهد. والدان شاعر که از خانواده سطح بالا و ثروتمندی بودند، برای با دانش هرچی بیشتر فرا گرفتن فرزند خود فردوسی کوشش‌های زیاد به خرج می‌دادند. فردوسی هم از همان دوران کودکی علاقه به تاریخ و فرهنگ نیاگان خود، مخصوصاً داستان‌های کهن تاریخی پیدا می‌کند. در این دوره تعداد نسخه‌های خیلی محدودی شاهنامه ابومنصور عبدالرزاق که به نثر انشا شده بود دسترس فردوسی خوش‌ذهن و ذکی می‌گردد. همین داستان‌های کهن تاریخی بود که او را در ابتدا به فکر انداخت تا داستان‌های شاهنامه را من بعد به نظم درآورد. بعدتر فردوسی حتی نسخه شاهنامه دقیقی را نیز دسترس نمود. دقیقی شاعر از اولین کسانی بود که همین آرمان ملی را که در ضمیر شخصیت‌های فرهیخته تمدن تاریخی با وجود آمده بود که این شاهنامه را منظوم کنند، تدوین کنند و از گذشت زمان محفوظ دارند، قدم نخستین را گذاشته بود. محمد دقیقی نیز شخصی بود میخواست پس از ابومنصوری ایجاد و انشای شاهنامه را خاتمه دهد، ولی پس از انشای 1000 بیت او از جانب غلام خود به طور فاجعه‌ای به قتل رسانیده می شود و این عزم بزرگ در نیمه راه می ماند. به طوری که فردوسی درباره دقیقی شاعر می گوید جوان بیامد گشاده زبان، سخن گفتن خوب و طبع روان، و شعر آرم این نامه را گفت من، از او شادمان شد دل انجمن. سرنوشت دقیقی را در یک مختصر فردوسی می گوید. وارد کردن مصرع‌های دقیقی این احترام به خدمت آغاز کننده دقیقی هست. فردوسی دائم دنبال بازیافت نسخه کامل شاهنامه ابومنصوری میگشت
که آن به نثر تألیف شده بود. با این مقصد یک سفر دور و دراز به پهنای خراسان بزرگ انجام داد. از هر خیرمنی معنی چون خوشه یافته معلومات دقیق تاریخی پیدا کرده، آن را در میزان افکار و اندیشه خود برکشید. تصور کنید که همون قصه ها، قصه رستم و سهراب و سیاوش و اسفندیار، اینها معروف بودند، لیکن بزرگی فردوسی این است که همون قصه ها را، همون اسطوره ها را، همون افسانه ها را، همون تاریخ نامه ها را جمع آوری کرد و اونها را دسته‌بندی کرد. پس از سفر خراسان بزرگ که کلبار شاعر را از مخزن و معلومات پربار گردانیده بود، تحقیقات خود را به طور گسترده آغاز کرد. شاعر پی برد که همه این داستان و آیین‌های باستانی کیها به گوشه فراموشی رفتند و تصمیم گرفت تا تمام داستان‌ها و آیین‌های باستانی را در شکل یک کتاب گردآوری نماید و به آیندگان میراث گذارد. فردوسی همون تاریخ چند هزار ساله اقوام آریایی نژاد رو به صورت بازآفرینی کرد که آنها رو وارد جریان‌ها و روندهای دوران نو فرهنگی نمود. اینم می‌آورد که همه کشمکش‌هایی که می‌کنند، همه برکشند این از آن از این، شوند آن زمان دشمن از بهر دین. ابوالقاسم فردوسی 2 فرزند داشت، یکی دختر منیژه و دیگر پسر هوشنگ. در ابتدا زندگی خوش و خرم نصیب او بود. فاطمه بانو همسر و یار با وفای شاعر همیشه از او پشتیبانی میکرد تا او به هدفهایش برسد. همسر شاعر زنی باسواد و داننده و خواننده کتاب‌های باستان بود که با خواهش او ابوالقاسم فردوسی داستان بیژن و منیژه را نوشت. این معنی را خود فردوسی در آغاز داستان بیژن و منیژه ذکر می کند. شاعر از همسر خود حکایت می کند که جفت مهربانش آن قصه را از کتاب قدیمه پهلوی به او خوانده است و سپس شاعر آن را به رشته نظم کشیده است. در نهایت فردوسی به وسیله یک دوست خود که در دربار سامانیان خیلی نفوذی والا داشت، شاهنامه ابو منصور عبدالرزاق را دسترس نمود و در 41 سالگی آغاز به نظم شاهنامه کرد. عصر سامانیان نقش پررنگ در رشد فرهنگ و فلسفه و شعر و ادب تاجیکی فارسی داشت. محض در همین دوره تاریخ تمدن آریایی مرحله بزرگی انکشاف خود و به قله عالی ترقیات خود رسیده بود و نیاز به جمع‌بستگی، آموزش، تحقیقات و معین نمودن راه من بعده حیات انسانیت را داشت. در این دوران می توان به بزرگان و سرآمدان سخن ابو عبدالله رودکی پدر شعری تاجیکی فارسی، ابوالقاسم فردوسی شاعری بزرگی حماسه سرا، با علی سینا پزشک و دانشمندی بزرگ و ده‌های دیگر اشاره کرد. احترام و صمیمیت نسبت به شخصیت ابوالقاسم فردوسی در زمان خود به اوج بلند رسیده بود. سامانیان به شاهنامه توجه زیاد داشتند و آن را اثری احیا کننده تاریخ گذشتگان و عنعنه‌های باستانی می حسابیدند. سامانیان که دولت ملی بودن، همون احساس و حیثیت و هویت ملی داشتن، همین گونه برنامه ریزی کردن که باید که ما همون فرهنگ خودمان را، سیاست خودمان را که بنیاد ما هست، به واسطه همین پروژه زندگی کنیم. و نهایت فردوسی در سن 55 سالگی ویرایش نخستین شاهنامه را به پایان رسانید. ولی متاسفانه چنین شاهکاری به زوال دولت سامانیان و قدرت نمایی غزنوی ها راست آمد. زمانه میگذرد، 35 سال هم زمان بزرگ است و هم زمان نچندان کلان. یک تحولات تاریخی به میان میاد که به قدرت آمدن قوم و قبیله های ترک می افزاید. سلطان محمود غزنوی
پس از تقویت سلطنت خویش رو به خلافت عرب آورد و سیاست خود را به کلی دیگر کرد. در اجرای سیاست خلیفه و به قصد غنیمت غنداری بارها به هندوستان لشکر کشید. زبان رسمی اداری را از فارسی تاجیکی به عربی گردانید. ذوق او به شنیدن مدح موافق گردانیده بود، نه به حماسه ملی چون شاهنامه. حکومت دستگاه ساختار سیاستی که در پشت شاهنامه باید بایستاد و اونا پیش میبرد دیگر از بین رفته بود. هوشنگ پسر فردوسی دوستی مکتبی داشت با نام ابودلف. او در داستان سرایی و قرائت شعر صاحب استعداد فوق‌العاده بود. اشعار شاعری را با خود برده در محفل‌های گوناگون به حالت حماسی قرائت می‌کرد. همین حالت بود که در یک مدت کوتاه شهامت شاهنامه تا رفت افزوده، شهرت حکیم طوسی نیز به گوشه‌های دور می‌رسد. یک اشاره در رمان استاد ساتیم الهزاده فردوسی هست که هنوز زمانی که فردوسی این داستان‌ها را می‌نوشت، این داستان‌ها از زیر قلم فردوسی برآمده در بین جامعه انتشار می‌یافتند، داستان به داستان، البته به واسطه راویان. یعنی یک محبوبیت فراگیر پیدا کرده بود که ابن یمینی فریومدی بعداً میگوید که سکه کاندر سخن فردوسی طوسی نشان، تا نپنداری کسی از زمره فرسی نشان. اول از بالای کرسی بر زمین آمد سخن، او سخن را باز بالا برد و بر کرسی نشان. و در قیاس به ابودلف خوشبیان صاحب استعداد، پسر یگانه شاعر هوشنگ که خیلی عیاش و سرخوش کمال یافته بود، برمحل در 35 سالگی درگذشت و ضربه جانکاه باز هم به جسم و روان پدری پیر و ناتوان فردوسی زد. نهایت شاعر در بستر مرگ بود و همه بزرگان طوس جمع آمده بودند. پس از مصلحت و وصیت‌های گرانبهایش به نزدیکان و پیوندان، با همین چشم از جهان فرو بست. موج مردم به سوی خانه‌اش رهسپار شدند و او را در باغ میراثی از پدر دفن نمودند. همه ساله دوستداران و هواداران کلام ناب 14 می روزی بزرگداشت حکیم ابوالقاسم فردوسی را با تنتنه جشن میگیرند. شاهنامه اساساً اگر که از لحاظ تاریخی گیریم اثری است درباره تمدن تا اسلامی. قهرمانان فردوسی و واقعه ها، حادثه هایی که در شاهنامه تصویر می شوند آثارخانه‌ای نیستند. همه شخصیت ها زنده، همه حادثه ها در جریانند. جهانبینی آنها، تفکر آنها، اخلاق آنها، منش آنها، همه جنبه های عاطفی این انسان ها به گونه‌ای هست که ما آنها را مثل معاصران خود می‌بینیم. سخنشناسان جهان بر آن نظرند که حکیم ابوالقاسم فردوسی با شاهنامه خویش در ردیف هامر یونانی، ویرگیلی روماییان، دانته ایتالیایی و میلتون انگلیسان مقام دارد. بسیاری ها برای عظمت شاهنامه را آشکار کردن، مثلا آن را با ایلیاده و ادیسه هومر مقایسه میکنند، یا با مهابهارات یا با حماسه های دیگر ملت ها مقایسه میکنند. دنیا را با همین شاهنامه مقایسه میکنند. مثلا ایلیاده و ادیسه هومر با همین شاهنامه مقایسه میکنند. سیاست و قدرت روم با همین شاهنامه، حکمت فلسفه یونان با همین شاهنامه مقایسه میکنند. با اون نه تنها افتخار میکنیم و اون مایه قیاسی ما هست که ما خودمان را، فرهنگ خودمان را با دیگران مقایسه میکنیم. شاهنامه نه تنها عظمت روح و ضمیری دریا سرشت فردوسی را، بلکه عظمت روح اهل بشر را و بیشتر از این روح قوی و بیشکست انسان وارسته و آزاد و خودشناخته را بازگو میکند. طول 1000 ساله هاست که هر کی شاهنامه میگوید فردوسی را در نظر دارد و هر کی فردوسی میگوید
شاهنامه را در نظر دارد و جوهر شاهنامه و حکمت بازماندگی و دیرپایی و جاودانگی و ابدیتی هم شخصیت فردوسی و هم شهامت شاهنامه هم در بنیاد خردی شاهنامه است. این ابرمرد تاریخ و این بزرگوار شعر و ادب توانسته است در جهان آب و گیل جهان روح و دل بسازد و این جهان روح و دل غناوتمندتر از جهان آب و گیل بوده و خواهد بود. او قدر فردوسی یک شخصیتی چند بودی و بسیار بودی بوده است که تا امروز هم جای گپ هست و پهلوهای ناروشنی هم شخصیتش و هم شاهنامه فردوسی و قهرمانای شاهنامه فردوسی و اون نفرایی که در ساخت و ساز ملت ما و دولت ما در قلمرو شاهنامه خدمت کردند، در سر اونا گفتگو تا امروز وجود دارد و وجود خواهد داشت. شاهنامه ابوالقاسم فردوسی تابناکترین گوهری فرهنگی مردم ماست. این کتاب بازگو کننده سرنوشتی پرماجرا و پرفاجعه انسانی با فرهنگ، انسانی پرتکاپو و دلاور و میهن پرست و آفرنده نجیبترین و لطیفترین افکار و احساس، ایمان و اخلاص و راز و نیاز، انسانی نبرد و پیروزی ها و نهایت انسان پیروز در میدانهای تلاشی ابدی برای بخت و اقبال انسانهای دیگر بوده است. بسیار عالمان جهان گفتند که شاهنامه اسرار بزرگ دارد که حالا انسان آن را کشف نکرده است. این یک سیستمی مدل سازی فرهنگ آریایی. اگر که چخورتر به شاهنامه نظر کنیم، هر یک علم جامعه شناسی در آن اسرار بزرگ را کشف نماید. چنین اعجاز به واسطه یک اثر بدون هیچ گونه مبالغه میتوان گفت که در فرهنگ بشر و در ادبیات بشر نظیر ندارد. از این خاطر در درازای تاریخ در ستایش فردوسی و شاهنامه او آنقدر مهرنامه و سپاسنامه ها انشا شدند که آنقدر سرها در پیش پای مجسمه این خلاق سخن به سجود رفتند و باز آنقدر زبانها در حمد و ثنای او کشاده شدند که ذکر آن همه اینجا گنجایش ندارد. یعنی بسا قلمکشان در تحسین و ستایش فردوسی خامه ستودند، همچنان که در تاجیکستان و دیگر ممالک. استاد عینی و دیگر پژوهشگران بعدی اون حکایت های مثلا داستانی که ماجرای بین فردوسی و محمود و مثلا قصد فردوسی از تألیف شاهنامه و اینها ساختند، همه اینها را میروبند، از بین میبرد و شخصیت او را آشکار میکنند. فردوسی شخصیتی فدایی، همت کرد، قدم به میدان نهاد و همون شکستی جبران نشده مثلا عظیمی را که تمدن آن با آن میتوانست روبرو کند جبران کرد. همون تمدن بزرگی جهانی را احیا کرد. شاهنامه ابوالقاسم فردوسی به چند جهت ممتاز و ماندگار و بی‌نظیر می باشد. زنده کردن عجم بدین پارسی، این به جنبه‌های قوی هنری شاهنامه نیز اشاره می شود. ابوالقاسم فردوسی با ایجاد این شاه اثری نادر و پرارزش تاریخی تمدن جهانی را احیا کرد و ادامه بقای آن را به نسل بشر میراث گذاشت. فردوسی تاریخ کهن چند هزار ساله ایران باستان را به صورت یک منظومه حکیمانه به هم بسته و چنان هنرمندانه بازگویی کرد که دیگر برای بعد آیندگان چیزی جز شرح و تفسیر این گفته های فردوسی باقی نماند. یکی از عنصرهای برجسته آن این زبان ناب فارسی تاجیکی است که امروز مردم ما محض با زبان فردوسی گفتگو و معاشرت دارند. حکیم ابوالقاسم فردوسی آفرنده شاه اثری بزرگ و
ماندگار بنی بشر است و بنیادگذار کاخ نظم و سرای سخن که سراپا با دانش و خرد بنیاد یافته است. شاهنامه ای که موضوعات آن در خاطرات و تفکر انسانها 100 ساله ها این جانب در حال دور زدن است. نسخه های شاهنامه که در هندوستان دست‌نویس شدند با صنعت بالا مینیاتور و سوژت های شاهنامه انعکاس شده با آنها رو زیب بدادند. در تمام جهانی که شاهنامه پخش شد صنعت رسامی، آرایش خودی کتاب، خودی خط نستعلیق که با آن نویسند انکشاف یعنی زیباپرستی است و در خود مضمون و مندرجه شاهنامه هست چطور فردوسی زیبایی را تجسم میکرد. در ادبیات جهان هیچ اثری تاکنون ظهور نکرده است که تمام متن آن تقریباً بدون استفاده از واژه و زبان دیگر آفریده شده باشد. زبان شاهنامه صرف تاجیکی فارسی است. از این جهت هم بی‌نظیر است شاهنامه که تاریخ چندین هزار ساله و واقعه‌های چندین هزار ساله اساساً به یک زبان با واژه‌هایی که از یک زبان برگرفته شدند گفته شده است. در تمام موضوعات، تمام واقعه‌ها، تمام فراز و فرود حادثه ها با واژه‌های یک زبان دچار هستیم. شاهنامه اگرچه در عصرهای 10-11 ایجاد شده باشد هم در پی تاخت و تازهای پی در پی اجنبیان خوشبختانه هیچ پاره از آن نابود نشده است. یکی از اعجازهای همین شاهنامه باقی ماندن شاهنامه مدت این عصرها، این سالها است. از بین همه این حادثه ها و این طوفان های تاریخ شاهنامه به طور سالم و زنده و کامل به دست مردم امروز رسیدنش این هم یکی از اعجازها، یکی از پدیده‌های فوق‌العاده مربوط به شاهنامه است که پیش از همه البته مردم آنها در گنجور جانشان، در محفظه جانشان شاهنامه را گرفته نگاه داشتند، محفوظ داشتند، تا امروز رساندند. یک نفری بود که به وطن و به ملت و به دولت و به خاک و مرز بومش به تفاوت نبود. نفری کاملا وطن دوست، وطن پرست، انسان دوست و میهن پرست بود. برای آن تألیف کرده است که گذشتگانشان اولین فرهنگ خودشان را یاد گیرند، آموزند و در پرتو این فرهنگ خودشان را سازند، دولت خودشان را سازند، سیاست خودشان را سازند، معنویات خودشان را سازند، فلسفه و هنر و تمدن و فرهنگ خودشان را سازند. واقعا بزرگی و شهامت فردوسی هم بر این مبناست که او اثر را فارسی تاجیکی ایجاد کرد. هر آنچه که فردوسی محترم و معتبر آن زمان نگاشته گویا امروز گفته باشد. در خوانش و درک مطلب هیچ لغت را ضرور نباشد، بلکه عام فهم است و سفته و روان، بدین فصاحت و معنی بلند از تاریخ و فلسفه باستان. فردوسی هم واژه‌های مثلا عربی و احیانا ترکی شاید دچار یونانی دچار آیند، ولی اینها همان واژه‌هایی هستند که کاملا تاجیکی شدند، هضم شدند و اونم تعدادی بسیار کم که برابر نبودن است. دانش و خرد مایه خودشناسی بشری است و ابوالقاسم فردوسی دانش و خرد را در مقام اول می‌گذارد. حکیم فردوسی شخصیت خردگرا است. شاهنامه با ستایش خرد شروع می‌شود. به نام خداوندی جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. خرد هر کجای است آزادگی است، توان و شکوه خود آزادگی است. یعنی کاری که فردوسی انجام داد با واسطه خرد و در محور کارش هم خرد است و میگوید که خرد نه تنها مصالح دانش است و بنیاد دانشگیری انسان است، بلکه خرد قوه باطنی انسان است که خوب را از بد، خیر را از شر و تاریکی را از روشنی جدا کرده میتواند. یعنی همین قابلیتی شناسایی نیکی از بدی است. در ستایش خرد باز فصل علاویده است. خرد بهتر از هر چی عزت داد
ستایش خرد را به از راه داد. خرد راهنمای و خرد دلکشای، خرد دست گیرد به هر دو سرای. خرد چشم جان است چون بنگری، که به چشم شادان جهان نسپری. همین اندیشه دیگر تا آخر در ادبیات ما تاج ادبیات ما را تشکیل می‌دهد. او از تابناکترین اختر در سمای علم و ادبیات 1000 ساله تاجیک و فارس محسوب می‌یابد که در ستایش خرد و دانش نظر خاص دارد و با شاه اثری بی‌زوال شاهنامه‌اش شهرت جهانی را به خود اختصاص داده است. همیشه فردوسی هرگاه که از زبان قهرمانان سخن به میان می‌آورد که یک حادثه را مطرح می‌کند، خردورز هست، دادخواه و عدالتخواه هست، عدالت پیشه هست، دادورز هست، شادزیستی در اونجا هست، در اونجا روادهی هست و در اونجا آزادگی هست. یعنی خردگر سخن برگزیند همون برگزیند که بیند همه. اون تاکید می‌کند که خرد این مایه و اساس و بنیادی جامعه است و هر قدر جامعه به همین خرد کوشد، قابلیت شناسایی نیک و بدش زیاد می شود و می تواند که راه خود را مستقیم دریابد و آسودگی و امنیت و ثبات را تأمین نماید. در محور ایجاد و اعجاز شاهنامه فردوسی خرد قرار دارد که محض به وسیله خردمداری و دانش محوری مؤلف تا انجام انشای اثر تشبث اقدام کرده بود. یعنی تاریخ و فرهنگ و فلسفه و ادبیات و حکمت عجم را شاعر از عهد کیومرث تا زمان ساسانیان احیا نمود. ساسانیان و تا 640 این یک دوره بزرگ تاریخی است که انسانیت قدم به قدم، زینه به زینه از وحشانیت به قله‌های عالی رسیده بود. مواد تاریخی وجود دارد که آن را از لحاظ هم تاریخی، هم ادبی، هم فلسفوی، هم سیاست شناسی، هم جغرافی، هم از روی علم پداگوژیک، اخلاق، زیباپرستی باید جمع نمود. تاریخ اجدادان ما همین مواد را داشتند و این کار بزرگ رو محض علامه فردوسی به سامان رسانیدند. خرد و داد و عدالت و دادورزی و خیرخواهی و شادزیستی و آزادگی را فردوسی نه منحصر به چند فرد و چند قهرمانی میدوند. میگه هر کی تلاش کند این صفت ها و این خصوصیت ها و این مقولات و این مشخصات و ویژگی ها را دریافت کرده میتواند. مثلا ببینید فریدون فرخ فرشته نبود، به مشک و به عنبر سریشته نبود، زیداد و دهیش یافت این داوری، تو داد و دهیش کن فریدون توی. یعنی هر کی مثل فریدون داد و دهیش کند به همین مقام فریدونی میرسد. در همه منطقه و محلهای تاجیک نشین از گذشته دور تاریخ محفل‌های شاهنامه‌خوانی یکی از جریان‌های پررونق نیاگان تاجیکان حسابیده می‌شد. هر کسی به هر گوشه عزم سفر می‌نمود، حتماً که با خود شاهنامه می‌برد. با لحنی متنتن قرائت شدن داستان‌های شاهنامه رواج داشت که آن من بعد در گنجوری یاد مردم حفظ شد. یکی از شعر ابوالقاسم فردوسی و شعر الکساندر سرگیویچ پوشکین که در عصر 19 نوشته شده‌اش اوید به همون یادگاری بگوید که یا памятник себе воздвиг нерукотворный, к нему не зарастет народная тропа. این همون گفته و اگر که همین دو شعر ابوالقاسم فردوسی پوشکین را ماند بگوید که پوشکین شعر ابوالقاسم فردوسی را به زبان روسی ترجمه کرده است. چطور تاثیرش بزرگ است. هر کسی که شاهنامه خوانی نمود به اختیار شیفته و شیدای قهرمانان داستان‌ها می‌گردد. حتی خوانندگان جهانی مفتون شخصیت قهرمان‌های مرکزی اثر سیاوش و رستم، ایرج و زال و سام می‌شوند. در تقلید به آنها در ادبیات بشر نیز قهرمان آفری‌ها رسم شده بود. مثلا کدام نوع انسان با منش و روش و اخلاق و تفکر فریدون میتواند خود را بگونه بیند، یا همچنین با تفکر فرض کردیم ایرج قهرمان فاجعه‌ای
شاهنامه یا با تفکر و منش سیاوش یا قهرمان محبوب فردوسی رستم خود را بیگانه بیند، گوید که این قبول شدنی نیست، این رفتارش، این اندیشهش، این کردارش قبول پذیرفتنی نیست، نامقبول است. بلکه قهرمانان فردوسی حتی همین گونه هویت پیدا کرده بودند و پیدا کردند. حیات و فعالیت ابوالقاسم فردوسی در زمان ما به طور خیلی جدی مورد آموزش قرار گرفت. شاهنامه او چندین مراتبه در جلدهای گوناگون نشر کرده شد. قریب به همه زبانهای جهان ترجمه شده. اولی به زبان ایتالیایی، بعد به زبان فرانسوی، بعد به زبان انگلیسی. در عصر 20 سلسله بانو و ابوالقاسم لاهوتی از سال 1257 تا سال 1988 6 جلد دارونامه را به زبان روسی ترجمه کردند و بهترین ترجمه زبان روسی شاهنامه محض همین تاجیکان ما هستند به زبان روسی. ابوالقاسم لاهوتی را نخستین ترغیبگر بزرگ شاهنامه همچون شخصیت سیاسی و ادبی در حوزه اتحاد شوروی نسبت می‌دهند. و وقتی که در انجمن اولین نویسندگان تاجیکستان برآمد ابوالقاسم لاهوتی را ساتیم اولوغزاده جوان شنیده الهام گرفت، فردوسی از فکر و خیال ساتیم اولوغزاده دور نمی‌رفت. نویسنده نامی تاجیک ساتیم اولوغزاده باشند، در برابر ایجاد و تهیه رمنی ناتکرار و تاریخی خود فردوسی باز چندین داستان شاهنامه را از نظم به نثر گردانیده پیشکش دوستداران این کلامی ناب نمود. یگان شاعر بزرگ عصر میانگی که بعد از فردوسی آمده است و بزرگ شده است از اشعار فردوسی ناواقف نبود. همه آنها اشعار فردوسی را آموخته، وزن و قافیه و دیگر نازکی‌های شعر و داستان و روندهای ادبیات را آموخته به ادبیات خود رواج دادند، یعنی تأثیر رسانیدند. همه شاعرانی که بعد از فردوسی آمدند به استادی او تن دادند و نه تنها به استادی او بلکه بالاتر از درجه استادی. به تعبیر نویسنده ادبیات معاصر تاجیک ساتیم اولوغزاده، شخصیت و پورتریت مؤلف ابوالقاسم فردوسی در پس منظر حشمت و عظمت قهرمانان اثر تا جای ناروشن باقی مانده بود و پس از پژوهش و کاوش‌های دور و دراز تاریخی او توانست رامن تاریخی فردوسی را نشر سازد و شاهکاری‌های ستاره تابناک ادبیات ملی امان حکیم ابوالقاسم فردوسی را در عصر 10 نشان داده تواند. باید گفت که در اساس شاهنامه ابوالقاسم فردوسی فیلم رستم و سهراب سال 1971 و فیلم سیاوش سال 1976 از طرف استودیوی تاجیک فیلم به نوار گرفته شده است. همین است رستم، همین است پدر که با دست خود چاک کرده جگر. شروع از ابتدای سالهای 80 قرن 20 در نزد کمیته صدا و سیمای وقت تاجیکستان محفل شاهنامه خوانی به استقبال هزاره شاهنامه حکیم ابوالقاسم فردوسی به حکم عمل درآمد و این محفل 2 دهه ادامه یافت. در مجموع تا سال 2000 220 گفتار که هر کدام 45 دقیقه می باشد ثبت شده تا کنون در خزینه طلایی رادیوی تاجیکستان نگهداری می شود. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. زحمت و مهنت‌های گران ارزش شاعری توانای تاجیک و فارس حکیم ابوالقاسم فردوسی در رشد و گسترش تاریخ و زبان، ادبیات و هنر و فلسفه و فرهنگ تاجیکان بغایت بزرگ می باشد. با نظر داشت چنین شاهکاری ماندگار تاریخی، دولت و حکومت تاجیکستان صاحب استقلال
ناحیه فردوسی پایتخت عزیز شهر دوشنبه را به اسم شاعر نامگذاری نموده، همزمان در داخل این گوشه بهشت‌آسا باز یک گلباغ پرشکوه نظرروا با قامت افراختن مجسمه خود حکیم ابوالقاسم فردوسی بنیاد کرده است. با نظرداشت جنبه‌های مهم تاریخ و فرهنگ پرغناوت نیاگانمان و موقع و جایگاه تابناکترین اختر در سیمای علم و ادبیات هزار ساله تاجیک و فارس، حکیم ابوالقاسم فردوسی و شاه اثر بیزوال او شاهنامه، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان، در برآمدشان وابسته به 115 سالگی اکادمیک بابا جان غفوروف که سنه 5 دکبر سال 2023 برگزار گردید، دستور دادند که در آینده نزدیک شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی چاپ و به مردم کشور به طور رایگان دسترس کرده شود. من امروز در این کنفرانس اعلام می‌دارم که همچنین که ما تاجیک‌ها را ترجمه کرده پند کردیم، انا همین اثر بیزوال را، شاهنامه را چنین چاپ کنیم، به هر یک عائله تقدیم کنیم بسیار پدیده مسرت بخش، بسیار پدیده خوب است که تاریخ ادبی زنده ما دوباره تدوین شده به صورت جامع و خصوصا در یک پیکر، در یک جلد و تمام مردم ملت تاجیک تقدیم میشه. با دسترس شدن این کتاب میتوان گفت که مردم دیگر در دست خود یک دستور بزرگی خردگرایی، اندیشه، دستور بزرگی زبان آموزی، دستور بزرگ اخلاقی، دستور بزرگ ادبی و هنری رو در اختیار خواهند داشت. امید کلان است که این شاهنامه باز به مانند کتاب تاجیکانی بابا جان غفوروف دسترس هر یک خالدان میگردد و در حقیقت ما زمانی رسیده است که باز به تاریخ خود از لحاظ از چشم فردوسی بزرگ نظر افکنیم. یعنی این یک برنامه معنوی ما هست، یک ایدئولوژیا و مفکوره و قطب معنوی ما است که میتواند که تمام آرزو و آرمان‌های ما را که در گذشته دور داشتیم اونها را به هم بیارد، منسجم کند و در برنامه‌سازی‌های عملی دولت امروزه ما و جامعه امروزه ما خدمت کند. واقعاً حکیم ابوالقاسم فردوسی یک چهره و شخصیت و سیمای ماندگار فرهنگ و سیاست و تاریخ و تمدن ماست. او تصویرگری حقیقت ملت خود بوده، فرهنگ و مدنیت و تاریخ و تمدن تاجیک و فارس را طول قرنها نگاه داشت و به عالمیان معرفی کرد و این میراث بزرگ و نادر یعنی شاهنامه بیزوال او ابداً برای نسل بشر خدمت خواهد کرد. پس حکیم ابوالقاسم فردوسی شاعری ابد زنده نیاگان خود بوده است و خواهد بود. نمیرم از این پس که من زنده ام، که تخمی سخن را پراکندم. هر آن کس که دارد هوش و رای و دین، پس از مرگ بر من کند آفرین.